به نام خدا. با سلام خدمت همراهان گرامی. امروز با یک مدل بافت بسیار زیبا و افزون در خدمت شما عزیزان هستم. این مدل مناسب برای بافت بولیز، ژاکت زنانه و مردانه هستش. برای بافت‌های مردانه خیلی زیبا میشه. تعداد دونایی که ما برای این مدل نیاز داریم مضربی از عدد 12 به اضافه 1 و 2 تا دونم برای حاشیه‌تون در نظر بگیرید. این مدل در 16 رج کامل میشه که رج‌های پشت کارمون تمام دونه هامون به رو بافته میشه. ما شروع کارمون یک رج پایه داریم که در رج‌های بعد دیگه تکرار نمیشه، فقط برای شروع کارمون هستش. از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیوهای جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. با هم نمونه بافت رو شروع میکنیم. برای نمونه کار گفتیم مضربی از عدد 12 2 تا 12 تا به اضافه 1 و 2 تا دونم برای حاشیه. من 27 دونه سر انداختم. رج اولمون گفتیم یک رج پایه داریم، هنوز مدل رو شروع نمی‌کنیم. رج اول پایه‌مون تمام دونه هاتون رو به رو ببافید. این رج پایه هستش، دیگه تکرار نمیشه، فقط شروع کارمون رو یک رج تمام رو داشتیم. مدل رو از این رج شروع میکنیم، میشه رج اول مدلمون. دونه اول که دونه حاشیه است برمیداریم، یک دونه به زیر میزنیم. این یه دونه فقط شروع کارمونه، در تکرار مدلمون در طول رج انجام نمیشه. از اینجا تکرارمون مدلمون هستش. 5 تا به زیر، 1 2 3 4 و 5. میخوایم اینجا یک دونه اضافه کنیم. ببینید با میلمون این نخره پایین دونه رو میکشیم، میاریم روی میل قرار میدیم، این دونه رو به زیر میبافیم. 5 تا برو، 1 2 3 4 و 5. 2 تا دونه رو میخوایم به صورت برعکس 2 تا یکی کنیم. اول دونه‌تون رو مرتب کنین و از این سمت 2 تا یکیتون رو انجام بدین برای که خط این سمتتون کاملا مشخص باشه. مدلمون کامل شد. دوباره تکرار هستش. 5 تا به زیر، 1 2 3 4 5. یک دونه میخوایم اضافه کنیم. این حلقه پایین دونه رو میگیریم، میاریم روی میل، دونه رو به زیر میبافیمش. 5 تا به رو، 1 2 3 4 و 5. 2 تا رو میخوایم به صورت برعکس 2 تا یکی کنیم. دونه هامون رو مرتب میکنیم و به صورت برعکس 2 تا یکی انجام میشه. دونه آخرمون هم که دونه حاشیه‌مون هستش. میریم رج دوم. گفتیم رج‌های پشت کار تمام دونه‌هاتون رو به رو می‌بافیم. پس رج‌های زوجتون یا پشت کار همه دونه‌ها به رو بافته میشه. میرسیم به رج سوم. ببینید عزیزان، رج 1 3 5 و 7 به یک صورت بافته میشه. من دوباره تکرارش رو انجام میدم که متوجه بشین. الان رج سوم هستش. دونه حاشیه‌مون رو برمی‌داریم، یک دونه به زیر برای شروع کارمون هستش. مدل از اینجا شروع میشه. 5 تا به زیر، 2 3 4 5. اینجا میخوام یه دونه اضافه کنیم. از این حلقه پایین یه دونه میگیریم، میاریم روی میلمون قرار میدیم، دونه رو به زیر میبافیم. 5 تا به رو، 1 2 3 4 و 5.
دو تا رو به صورت برعکس دو تا یکی میکنیم. اول مرتبشون کنیم و از این سم میلتون رو وارد کنیم و دو تا یکیتون رو انجام بدیم. مدلتون کامل شد. دوباره تکرار، درست مثل رج اولمون. 5 تا به زیر، 1 2 3 4 5. یه دونه اضافه میکنیم، نخ میاد بالا قرار میگیره، به زیر بافته میشه. 5 تا به رو، 1 2 3 4 5. دو تا یکی به صورت برعکس. و دونه آخر که دونه حاشیه هستش. رج چهارم تمام دونه هاتون رو به رو ببافین. میرسیم به رج پنجم. درست مثل رج 1 و 3 رج 5 هم دوباره همون شکل هستش. حاشیه رو برداریم، یه دونه زیر برای شروع کار هستش. از اینجا مدل شروع میشه. 5 تا به زیر، 2 3 4 5. یه دونه میخوایم اینجا اضافه کنیم، از این پایین نخ میاد بالا، دونه به زیر بافته میشه. 5 تا به رو، 1 2 3 4 5 و دو تا یکی به صورت برعکس. مدلتون کامل شد. دوباره تکرار هستش. 5 تا به زیر، 1 2 3 4 5. یه دونه میخوایم دونه اضافه کنیم، میاد بالا، به زیر بافته میشه. 5 تا به رو، و دو تا یکی به صورت برعکس. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هست. میریم رج ششم. رج ششم تمام دونه هاتون رو به رو ببافین. میرسیم به رج هفتم. گفتیم رج هفتم هم مثل رج 1 3 و 5 هستش. در اصل ما رج 1 و 2 مون رو 4 بار تکرارشون میکنیم. 4 مرتبه تکرار میشن. دونه حاشیه رو برمیداریم، یه دونه زیر اول میزنیم. از اینجا مدل شروع میشه. 5 تا به زیر، یه دونه اینجا اضافه میخوایم بکنیم، میاد نخ بالا، به زیر بافته میشه. 5 تا به رو، دو تا یکی به صورت برعکس. اول مرتب کنیم و از این سمت دو تا یکیتون رو انجام بدیم. مدلتون کامل شد. دوباره تکرار هستش. 5 تا به زیر، یه دونه اینجا اضافه میکنیم، دونه اضافه رو 5 به زیر میبافیم و 5 تا به رو. دو تا به صورت برعکس با هم دیگه دو تا یکی میشه و دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج هشتم. تمام دونه هاتون رو به رو ببافین. میرسیم به رج نهم. دونه حاشیه رو برمیداریم، یه دونه نبافته برمیداریم، یه دونه به زیر، دونه نبافتتون از روش رد میشه. 5 تا به رو، 1 2 3 4 و 5. اینجا میخوام یه دونه اضافه کنیم. از حلقه پایین میاریم روی میل قرار میدیم، دونه رو به زیر میبافیم. 5 تا به زیر، 1 2 3 4 و 5. ببینیم مدل کامل شد. داره جابجایی انجام میشه. این قسمت که بافت رکم بود داره میفته این قسمت، و این قسمت که ساده بافیه میخواد بیفته سمت کنارش. داریم جابجایی رو انجام میدیم. مدلمون کامل شد. دوباره تکرار هستش. یک دونه نبافته،
یه دونه به زیر، دونه نبافته از روش رد میشه. 5 تا به رو، 1 2 3 4 و 5. یه دونه اینجا میخوام اضافه کنیم، از پایین نخ میاد بالا، به زیر بافته میشه. 5 تا به زیر، 1 2 3 4 و 5. انتهای رج براتون 2 تا دونه باقی میمونه، یک دونش رو به زیر میزنیم و دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج دهم، تمام دونه هاتون رو به رو ببافیم. میرسیم به رج 11. ببینید از اون رج 9 11 13 و 15. باز این 4 رج مثل همه ما دوباره رج 9 و 10 رو باید 4 مرتبه تکرارش کنیم. من دوباره تکرار میکنم که متوجه بشین. رج 11 دونه حاشیه‌تون رو برمیدارین، یه دونه نبافته، یه دونه به زیر، دونه نبافته از روش رد میشه. 5 تا به رو، 1 2 3 4 و 5. یک دونه اینجا میخوام اضافه کنیم، میاد بالا روی میل قرار میگیره، نخ به زیر بافته میشه. 5 تا به زیر، 1 2 3 4 و 5. مدلتون کامل شد. دوباره تکرار هستش. یک دونه نبافته، یه دونه به زیر، دونه نبافتتون از روش رد میشه. 5 تا به رو، 1 2 3 4 5. یک دونه اینجا اضافه میکنیم، دونه که اضافه کردیم به زیر بافته میشه. 5 تا به زیر، 1 2 3 4 و 5. انتهای رج 2 تا دونه براتون باقی میمونه، یه دونش رو به زیر و دونه بعدی که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج 12، تمام دونه هاتون رو به رو ببافین. میرسیم به رج 13. رج 13 هم گفتیم مثل رج 9 و 11 هستش. دونه حاشیه رو برمیداریم، یه نبافته، یه دونه به زیر، دونه نبافتتون از روش رد میشه. 5 تا به رو، 1 2 3 4 5. یه دونه اینجا اضافه میکنیم، دونه رو به زیر میبافیم. 5 تا به زیر، 1 2 3 4 و 5. تعداد دونه هاتون کامل شد. دوباره تکرار هستش، یه نبافته، یه دونه زیر، از روش رد میشه. 5 تا به رو، 1 2 3 4 5. یک دونه اینجا اضافه میکنیم، دونه رو به زیر میبافیم و 5 تا به زیر، 1 2 3 4 5. انتهای رج 2 تا دونه براتون باقی میمونه، یک دونه به زیر و دونه آخر که دونه حاشیه‌تون هستش. میرسیم به رج 14. تمام دونه هاتون رو به رو ببافیم. میرسیم به رج 15. رج 15 هم گفتیم مثل رج های 9 11 و 13 هستش. دونه حاشیه رو برمیداریم، یه نبافته، یه دونه به زیر، دونه نبافتتون از روش رد میشه. 5 تا به رو، 1 2 3 4 و 5. یک دونه اینجا اضافه میخوایم بکنیم، از حلقه پایین میاریم رو میل، دونه رو به زیر میبافیم. 5 تا به زیر، 1 2 3 4 و 5. تعداد دونه هاتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدیم، یه نبافته، یه دونه به زیر، از روش رد میشه. 5 تا به رو، 1 2 3 4 و 5. یه دونه اینجا اضافه میکنیم، دونه رو به زیر میبافیم. 5 تا به زیر، 1
2 3 4 و 5. انتهای رج 2 تا دونه براتون باقی میمونه، یک دونش رو به زیر و دونه آخر که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج 16 هم، تمام دونه هاتون رو به رو ببافین. خب ببینید عزیزان مدل ما الان کامل شد. شما مجددا از رج 1 تا 16 رو تکرار میکنید، رج پایه رو هیچیش، رج 1 تا 16 کاملا مدلتون جابجا میشه. در اصل رج 1 و 2 رو 4 بار تکرار میکنیم و رج 9 و 10 رو هم 4 مرتبه تکرار میشه تا مدلتون به این صورت پشت سر هم قرار بگیره. باز هم از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیوهای جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. امیدوارم این نمونه کار رو ببافین و از اون خوشتون بیاد.